بودو بابا جون قصه دارم، انار بی حسه دارم، قصت بیار قصه بگی، غمت بیار پسه بگی، یه روز دیگه و وقت یه حکایت دیگه رسیده. قصه امروز بون قصه بله قصه بهلول دیوونه است. اینو باش، به بهلول میگه دیوانه، از بهلول عاقل‌تر تو شکرستون پیدا نمیشه. ده جدی میگی؟ آه پس قصه امروزمون قصه بهلول عاقله. اینو باش، به بهلول میگه عاقل، بابا این دیوانه است که بابا. نه خیر عاقلی، خودشی به دیوانگی میزنه. نه خیر بابا دیوانه ها، ادای عاقلانه در میاره. ای بابا تکلیف ما رو روشن کنی، عاقل یا دیوانه است؟ دیوانه است دیگه، آدم عاقل. نه خیر دو عاقله. اصلا میدونی قصه امروزمون اسمش هست بهلول عاقل بهلول دیوانه. ای بابا این دیوانه ها رو ول کنید، بریم سراغ قصه‌مون. بله قصه ما از اونجایی شروع شد که مردی بود به اسم سمغون که از مال دنیا فقط 10 سکه داشت و میخواست با اون به شکرستون بره و تجارت کنه. ولی چون از فنون تجارت بیخبر بود، تموم مدت فکر میکرد که چه چیزی خرید و فروش کنه. پارچه کشمیری میخرم، نه مروارید بحرینی میخرم، نه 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 اصلا فیروزه نیشابوری میخرم. چی بخرم؟ با دسته که نمیشه از این چیزا خرید. وای خدا چی خرید فروش کنم؟ فهمیدم، وقتی به شکرستون رسیدم میرم سراغ داناترین مرد شکرستون، از اون میپرسم. چه فکر خوبی کرده، ما آفریم یک کله. باشین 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 تا برم بیام. به شکرستون رسیدی؟ رسیدی؟ به شکرستون رسیدی؟ به شکرستون رسیدی؟ رسیدیم. از شکرستون که میگن اینجاست، عجب شهر قشنگیه. اینجاشو نگاه کن. حسا این یارو رو با ریخشو ببا بیگی جان، ببا شستت نره تو جیفت. سلام علیکم، من دنبال داناترین مرد شکرستون میگردم. دانا؟ اونم تو شکرستون؟ نوچ نداری؟ آره نداری. تندتر برا تندتر برا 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 دنبالم یه زور بکنیم برا سر خوبم. سب کن ببینم، داناترین مرد شکرستون بهلول عاقله. چه خوب، خونش کجاست؟ خونه؟ خونه نداره. نداره. همین طرف برو تو پیدا. خسته نباشی، این بهلول عاقل رو کجا میتونم پیدا کنم؟ همین الان داشت از این طرف میره. ممنونم. شما بهلول رو ندیدین؟ از این طرف رفت. ممنونم. بادو وگرنه بهش نمیرسی. بادو بهلول رو ندیدی؟ از تو این خرابه رفت. بهلول بهلول بهلول. چیه؟ ننه رو پشت بومی همون بود، این زوری بهش نمیرسی، باز با اسب بری پیت کوبی. ولی من که اسب ندارم. عیبی ندارد ننه، اونم اسب ندارد که. خب بیا به جای سوار این اسای منی شو. چه آدم عاقلیه که مرتب در حال دویدنه.
شما بهلول رو ندیدین؟ از اون طرف رفتیش. ولی میگفتن همین حالا از این طرف رفت. خب همین حالا برگشت و بر. بله، سمغون به دنبال بهلول همه ی شکرستون رو زیر رو کرد تا اینکه بهلول، شما بهلول رو ندیدین؟ چرا دیدمش؟ از کدوم طرف رفت؟ از هیچ طرفی، همین جا نشسته. سلام، بالاخره شما رو پیدا کردم بهلول عاقل. من سمگونم، تازه به شکرستون اومدم، 10 تا سکه دارم، میخوام خرید و فروش کنم. منو راهنمایی میکنین؟ بگید چی بخرم که سود بیشتری ببرم. ها همه که برو پیاز بخر، برو پیاز بخر. چی؟ تمومشون پیاز بخرم؟ این که دیوانگیه. ما خب این بهلول عاقله، عاقل‌ترین آدم شکرستونه، حتما یه چیزی میدونه. خلاصه سمغون به نصیحت بهلول گوش کرد و تمام پولشو پیاز خرید. پیاز خوب دارم، پیاز شیرین دارم، پیاز بخر، خونه دار، بیا پیاز بخر، پیاز اعلا دارم. سمخون، بابام گفته زودی یه دونه پیاز بده، آب گوشتم رو یخ کرد. بیا پسر گلم، این هم یه پیاز، با بابات بخوری این حالشو ببرید. سمخون، یه گونی پیاز بیار دمه کبابی ما. آوردم. ننه، یه من پیاز بده به من ببینم، خوباشو بدیم. آوردم. سمخون، دتا گونی پیاز ببر دمه خونه ما زود باش. آوردم. سمخون، دتا گونی پیاز ببر کاروان سرازو. سمخون، پس این پیازهای ما چی شد؟ آوردم، الان میارم. بله، از قضا بازار پیازم گرم شد و خیلی زود کاروبار سمغون گرفت. ارباب سمغون، پیازهای خواجه الماس رو رسوندم. پسر یه پرو، چرا انقدر دیر کردی؟ زود 20 تا گونی ببر برای آشپزخانه کاروانسرا، زود باش ببینم. سمغون، بابام گفته یه دونه پیاز بده. بی تربیت، سمغون چیه؟ خواجه سمغون، پیاز هم دونه ای نداریم. ولی اون موقع که کلت کوچیکتر بود که میفروختی. بی تربیت، به کلاه من چی کار داری؟ بگیر ببینم. حقت بود. بله، کم کم فصل پیازم تموم شد و دیگه هیچ جا پیاز پیدا نمیشد به جز مغازه سمغون. سمغون چه؟ خواجه سمغون. ببخشید، خواجه سمغون. خواجه سمغون، امسال پیاز چه بازار پرسودی برای شما داشتا. ولی خواجه، شما از کجا فهمیدید که سود خوبی داره؟ ها، از کجا؟ راستی خواجه، امسال چه میخوای خرید فروش کنی؟ چی امسال؟ امسال میخوام که بیا برو بالاتر، زب کنی. چطور از این بهلول بپرسیم چی میگه؟ از بهلول؟ ای با تو هم بهلول دیوانه. ای بهلول، بگو ببینم امسال چی بخرم که خیلی پرسود باشه. هندونه بخر، هندونه. هر سال که گفت پیاز بخر که خیلی سود خوبی داشت، امسال هم هندونه میخرم. خواجه سمغون، چرا اینقدر هندونه میخره؟ مگه دیوونه شده؟
آره پدر جان، آخه کی اینقدر هندونه رو انبار میکنه؟ نه بابا، اون خواجه سمرونه، حتما یه چیزی میدونه که داره هندونه میخره. بله، البته خواجه سمرون این بار تمام سرمایه‌ش رو هندونه خره، غافل از این که هندونه یه فرقی با پیاز داره. چه فرقی؟ بیایید خودتون ببینید. لا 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 لا، چه سودی میکنم امسال. یه هندونه بده به ما، یه هندونه خوب بده. بفرمایید. خب بهتره برام ببریش. بله از بفرمایید. این چه گندیده؟ صبر کنید، الان یکی دیگه میارم. بفرمایید. این یکی هم چه گندیده؟ بفرمایید. اصلا نمیخوام، اینا چه همه گندیده. صبر کنید، یکی حتما سالمه. همش ارزونی خودت، خودت بخور. چه خبره؟ چرا داد میزنی؟ ارباب، بعضی از هندونه ها گندیده. برو کنار ببینم. این که گندیده؟ ای وای، این یکی هم که گندیده. وای، اینم گندیده. وای خدا، بدبخت شدم. همه تقصیر توه. بگو ببینم با هندونه ها چه کار کردم. وای، زود باش، باید همه هندونه ها رو بفروشیم. زود باش، زود باش. آه هندونه، آه هندونه، هندونه، آه هندونه. این هندونه هم گندیده، این یکی هم گندیده، همه ی هندونه ها گندیده. نه این یکی هم که گندیده است، اصلا هندونه نمیخوام، همش مال خودتون باشه. نه صبر کنین، الان یکی دیگه براتون میبرم. آستینه رو ول کن. نه خواهش میکنم بخر، خواهش میکنم بخرین، خواهش میکنم. آی بدبخت شدم، بیچاره شدم، به خاک سیاه نشستم. آی خدا. ای بچه ها، نگاه کنید چقدر گندیده. با چرا اینا همش گندیده؟ معلومه دیگه، هندونه تو هوای گرم میگنده. اعتراف کردم، همه تقصیر توه. تو که میدونستی هندونه تو هوا گرم میگنده، پس چرا به من گفتی هندونه بخرم؟ ها؟ پس چرا همچی پیشنهاد احمقانه به من دادی؟ خب اگه دیوانه چه انتظاری داری ها؟ تو به من گفتی بهلول دیوانه، منم مثل دیوانه ها جواب تو دادم. خب راست میگی. پس چرا دفعه اول گفتی پیاز بخرم اینقدر سود کردم؟ چرا دفعه اول درست گفتی؟ آخه دفعه اول به من گفتی بهلول عاقل، منم به تو پیشنهاد عاقلانه دادم. آره راست میگی، خودم کردم که لعنت بر خودم با. من خواجه سمگون نیستم، من سمگون احمقم، من سمگون دیوونم. این چوب رو بده ببینم. ای بابا انگار یه دیوونه دیگه به دیوونه های شکرسور اضافه شد. بگذاریم، قصه ما به سر رسید، سمگون به ثروت نرسید. تا یه روز دیگه و یه قصه دیگه، خدا نگهدار.